خب درود بر دوستان عزیز. من یه ویدیویی در واقع گرفتم که دیروز رکورد شده بود، 15 ساعت روتیشن در قسمت مراقبت‌های ویژه، و حالا به دلیل اینکه یک سری از قسمت‌ها به خاطر اون نویز بک‌گراندی که وجود داشت اومدم چیکار کردم، اومدم نویز ساپرشن زدم و کیفیت صدا رو آورد پایین. آقا قراره که یک سری از قسمت‌های ویدیو رو که من دارم توضیح میدم اینجا در واقع جایگزینش بکنم. حالا یک قسمت از اون ویدیو رو میذارم که زیاد ویدیو پرت نشه. امیدوارم که لذت ببرین. اگه قابل بدونین لطفاً با دوستان اشتراک بذارین و برای دوستانتون هم بفرستین. لایک و سابسکرایب یادتون نره. مرسی. یک دنیا تشکر. بریم که ویدیو رو ببینیم. درود بر دوستان عزیز. الان ساعت 2 بعد از ظهر، ساعت 6 صبح بیمارستانم و قراره که تا ساعت 9 شب، یعنی تا 7 ساعت دیگه هم ببینم. آره الان داریم میریم پایین، تلفن تمام کردم، دارم میریم پایین که یه منو سفارش بدم و برگردم سریع سر روتیشن. الان هم تو قسمت رانیماسیون هستیم و جایی که بعد از اینکه طبقه پنجم، معمولا بیمارستان ما معمولا 10 طبقه بیشتر نداره، طبقه پنجم که جراحی رو انجام میدن، همه بیماران رو میفرستن طبقه چهارم که قسمت بهش میگن رانیماسیون، که بیمار چکاپ بشه، هر موردی که هست، هر چیزی که باشه اونجا بهش رسیدگی بشه. بعد از اینکه اوکی دادن بهش، یعنی ما دیدیم همه چی اوکی بود و اینا، میفرستن پلانتا، بهشون یه اتاق داده میشه و اونجا دیگه خب چیل‌تره دیگه، بعد با ذره‌بین 24 دقیقه به دقیقه نگاهشون نمی‌کنیم. الان میریم پایین غذا بخوریم و یه ذره من اونجا توضیح بدم که بیمارستانمون چجوری و کلا درسای من چجوری. خب آقا اومدیم پایین، غذا رو سفارش دادیم و تموم. یعنی چیز 2 تا منوه، 2 تا غذا میتونی برداری، با یه سرم که میوه گرفتم و همچنان که دارم میخورم یه توضیحاتی هم میدم. آقا از اونجایی که حالا همونطور که توضیح دادم به خاطر نویز بک‌گراند مجبور شدم که در واقع یه دیگه اون آوتفیت ساده خودم رو بپوشم و یه توضیحاتی در مورد سیستم پزشکی اینجا، چجوری من پزشکی اینجا خوندم و ارزم حضور شما بگم که اینا توضیح بدم. اول از همه من سال 2016 با خانواده من در واقع درماندگار البرز سر چارلو کالج اونجا هشتم رو ما خوندیم و با خانواده اومدیم اسپانیا. من در دبیرستان دولتی که یک ESPN المدنا، یک مدرسه ساحلی بود که روش هم در واقع دریا بود. خیلی خاطرات قشنگی از اون موقع دارم. خیلی دوستای از کشورهای دیگه، از روسیه، انگلیس و ارزم حضورش رو بگم که اینا باشون دوستان بودم و هنوزم در ارتباط هستیم. گهگدایی با هم دیگه پیام میدیم. دیگه راهمون جدا شد دیگه. و اون موقع در جنوب اسپانیا من در جنوب اسپانیا بودم. 2 سال میگذره و من هشتم و نهم رو میخونم و بعد از اون 2 سال پیش دانشگاهی در واقع من 4 سال مهلت داشتم برای اینکه زبان اسپانیایی رو قوی بکنم و خودم آماده بکنم برای کنکور اسپانیا. کنکور اسپانیا در واقع نوشتنی هستش. حالا قراره که تغییرش بدم، ولی اینی که در واقع ما یه بخش عمومی داریم، درس‌های تاریخ اسپانیا که خیلی سنگینه. میتونم بهتون بگم که همونقدر که ما خودمون تاریخ داریم، اینا 2 برابر تاریخ اندازه ما دارن. امپراتوری اسپانیایی گرفته تا ویزیگودها گرفته تا امپراتوری اسپانیا و بوربونها که میان تا الان سلطنت کردن و الان هستن. تاریخ اسپانیا و ریاضی و انگلیسی و یه درس دیگه هم میمونه. ریاضی قسمت بخش عمومی هستش و بخش اختصاصی بخش در واقع تخصصی مربوط میشه به زیست و شیمی که ما اینا رو انجام بدیم راه به راه
و رقابت که من بنده داشتم با دانش آموزا دانشجوهای اسپانیایی. شاید در نگاه اول خیلی سخت باشه ولی خب میشه و واقعا هم شد. یعنی من متاسفانه یه چیزایی هست تو کشور ما که چارچوب اساس نداره، حالا به خاطر زدوبندایی که میشه، سهمیایی که در واقع میگیرن، نصف دکترایی که در حال حاضر حالا تو ایران هستن تبابت میکنن، کاری ندارم، حالا خودم هم پزشکم، اگه من یه حرفی بزنم انگار به خودم زدم، کاری ندارم، ولی این واقعیت، نه طبق پروتکل انجام میدم کار رو. من خودم به چشم دیدم و فامیل های بنده، حالا چیزایی هستن که به بنده اشاره کردم که بعضی از پزشک‌ها از میزی گرفته، از ارزم بهتون بگم که از اینترونشن هایی که واقعا نیاز نبوده، شما در واقع تصمیم آخرم، نه آخرین شما در واقع بیمار میبری اتاق جراحی و اینکه یه احساس مسئولیت رو در واقع برگردن نمیگیرن. آره، اونی که حالا کارش خوبه، چیزش خوبه، از اول قید کرده که آقا من اینقدر میگیرم و فلان اینا، دمش گرم، کارش درسته. ولی خب ببینید در مورد سیستم پزشکی اینجا من صحبت میکنم که چجوریه و داستان چیه. فعلا در مورد خودم، من زمانی که کنکور رو انجام دادم نمراتم رو اینجا در واقع اینه که شما وقتی که نمراتون رو میگیرین میفرستیم به تمامی ایالت ها. ما اینجا ایالت آندالوس داریم، ایالت مادرید داریم، کاتالونیا داریم که بارسلون توشه و غیره. 8 ایالت من فرستادم که در توانم بود که میتونستم اونجا ادامه تحصیل بدم و بین بیشتر مد نظرم بین بارسلون و مادرید که خوشبختانه بارسلون در لیست همون اول قبول شدیم و اومدیم بارسلون. سال اول، سال دوم گذشت. سال اول درسای در واقع آناتومی، درسایی که با دیگر شاخه های سلامت و اینا یکیه، مثلا دارو و دندون پزشکی و شغلای اینا، رشته‌های اینا در واقع درساشون یه ذره ما یکیه، نه ولی برای ما سخت‌تره، برای ما سطحش بالاتر، پزشکی سطحش بالاتر. سال دوم دیگه شروع میشه، یه ذره لول درس‌ها بالاتر میره، کلینیک میارن و بیشتر اون حس پزشکی خوندن رو به آدم میده. سال سوم در واقع یک جهش بزرگیه برای همه دانشجوهای پزشکی تو اسپانیا، حداقل تو اسپانیا، حالا من تو کشورهای دیگه نمیدونم. پزشکی تو اسپانیا 6 ساله. و سال سوم که شما میرسین، بر اساس میانگینی که در سالهای قبل داشتین، میایین در واقع خود دانشگاه میاد میگه که من 4 تا بیمارستان در دستم دارم. دانشگاه در مورد دانشگاه صحبت میکنم، در دستم دارم و از بین این 4 بیمارستان باید یه دونه انتخاب بکنی. خدا رو شکر من بیمارستان وایدبون رو، همون که دوست داشتم در واقع مد نظرم بود، انتخاب کردم و بهم دادن که در مورد بیمارستانم حالا در نهایت صحبت. دانشگاه اینجا دانشگاه در واقع دانشگاه من هستم، دانشگاه دولتی هستش توی بارسلون، شهر بارسلون. 2 تا دانشگاه دولتی بیشتر نداریم، یکی دانشگاه بارسلونا هستش، یکی دیگه هم دانشگاه اتونومو بارسلون که این 2 تا دانشگاه لوکیشن شمال بارسلونا داخل شهر اتونومو بارسلونا که من توش درس میخوندم، در واقع تا دوم اونجا میرفتیم. در یه ذره خارج شهر، بزرگتره، خیلی بزرگتره و تیپ آمریکایی و تیپ کمپوسای آمریکایی رو داره. نه تنها که حالا کسایی که دیزاینش کردن مهندساش بودن آمریکایی بودن و خیلی وایب امریکن میده به آدم. من از همون اول بیشتر باهاش حال کردم که برم توی این دانشگاه. ما سال سوم وقتی که بیمارستانمون رو انتخاب کردیم، خب خیلی جهش بزرگ بود. یه دفعه میارین توی بیمارستان، یه دفعه با بیمار کانتکت میکنین و یه دفعه در واقع باید اینکه چجوری با بیمار تماس داشته باشین رو باشون ارتباط برقرار کنین، یک ذره برای ما دشوار بود از چیز اول. اینطور نبود که مثلا خیلی راحت بعضیا بتونن رو صحبت بکنن، یا از قسمت‌های تازه از قسمت‌های مراقبت‌های ویژه اومدن، یا
حتما باید پیگیری میکردیم، حتما باید مثلا خانواده هاشون بود، از خانواده شون اطلاعات گیر می آوردیم و فلان اینا. صرفا برای این بود که ما به کارهای، چون که به ما تکلیفمون این بود که بریم معاینه بکنیم و همون کارهایی که حالا پزشکا انجام میدن، مثلا یه بار در روز میاد یه بیمار رو میبینه، ما مثلا بریم نگاه بکنیم، چکاپ بکنیم، همه اطلاعات رو در واقع چیزای حیاتیش رو، همه چیزا رو اینا رو بنویسیم که تحویل بدیم توی جلسه به معلم با در مورد همه کیس‌های پزشکی با معلممون، همون توتورمون صحبت بکنیم. کلا مبحثشون بود. بعد دیگه سال چهارم هم که در واقع درس‌های خیلی سنگین بود، میتونم من بگم که سخت‌ترین سال پزشکی برای من سال چهارم بود. کاردیوواسکولار، قلب، نفرو، کلیه، دستگاه‌های عصبی، اینا همه توی سالهای چهارم گنجونده بودن و واقعا وحشتناک بود، خیلی زیاد بود. سال پنجم باز دوباره که الان امسال هستش، ما نیمه اولش رو خب که گذروندیم، خدا رو شکر. الان نیمه دوم مونده، 2 هفته دیگه باز امتحانام شروع میشه، بعد برای اینا بخونم. سال پنجم آخرین سالی هستش که حالا امتحانات میشه گفتش که اون وجهه امتحانیشو یه ذره دیگه نخواهیم داشت توی ششم. اگرچه توی ششم هم امتحان از ما گرفته میشه، نه امتحان، منظورم نه این که مثلا بیان ما معاینه بکنیم و از ما به ما امتیاز بدن، این تو ششم بیشتر. مثلا یه بیمار میارن، یک سری علائم رو بهت میگه، مثل یک رول پلی، یک سری علائم رو بهت میگه و تو باید در واقع تمامی طبق پروتکل اون حرکت رو، اون کاری که باید انجام بدی رو باید انجام بدی. متوجه هستی؟ این توی سال ششم، ولی یه امتحان کوچیکم داریم، ولی نه تنها. سال پنجم میشه گفتش که آخرین سال هستش که سر کار با کتاب داره. سال ششم که تموم میشه، به شما تایتل پزشک رو بهتون میدن. یعنی شما میتونید به عنوان پزشک عمومی در همه جای اسپانیا و اروپا کار بکنید. توی اسپانیا یه ذره معضله. چرا؟ چون که 99% دانشجوهای پزشکی که تموم میکنن چیکار میکنن؟ میرن امتحان میر رو انجام میدن. امتحان میر برای امتحان تخصصی هستش و بیشتر کسایی که تو بیمارستان‌های دولتی کار میکنن اون میر رو دارن. یعنی میشه گفتش که همه 98% 99% پزشکای اسپانیا این امتحان رو دادن، حتی اون پزشک عمومیش که در واقع تو اسپانیا یک تخصص محسوب میشه. با این که حتی اگه شما این امتحان هم نداده میتونید به عنوان یه پزشک عمومی کار بکنید. یه ذره عجیبه این چیزش، ولی خب چیزی که هست. بعد مورد بعدی اینه که زمانی که شما این امتحان رو میدین، بستگی به میانگین و نمرتون، یک سری بیمارستان رو انتخاب میکنین، یک رشته رو انتخاب میکنین، تخصصی رو انتخاب میکنین. جراحی عمومی، جراحی فک و در واقع صورت. جراحی ها معمولا 5 سال هستش، کلینیک ها معمولا 4 سال هستش و تو اون سالهای رزیدنسی که به شما آموزش داده میشه و یک ادجونکت یا همون متخصص که این سالها رو همه رو سپرونده و تجربه داره، در واقع بالا سر شما هستش که هر کاری میکنی چیکار میکنی. بعد سال به سال که میگذره مسئولیت شما بیشتر میشه، اون ذره‌بینی که روی شما هست رفته به رفته کمتر میشه. این از پزشکی تو اسپانیا. اگه بخوام از حقوق صحبت بکنم، اینو میذارم تو یه ویدیو دیگه که در واقع اگر ببینم که چقدر این ویدیو چقدر در واقع اینترست داشته، چقدر دوست داشتین، در مورد حقوق ها هم صحبت میکنم. حقوق پزشکی در اسپانیا هم صحبت میکنم، هر زندگی. ولی خدا رو شکر خوبه، خیلی خوبه، خیلی خوبه، همین دیگه. و دیگه چی؟ در مورد خدمات درمانی هم بخوام توضیح بدم، اینه که تو اسپانیا ما کسایی که در واقع اینجا کارت رزیدنسیا دارن و اینجا مقیم هستن، میتونن از سرویس های پزشکی اینجا مجانی میتونن استفاده بکنن و هیچ موردی نداره.
اینجا کسی که زندگی میکنه، چه بخواد اسپانیایی باشه چه حالا تارجتا د لارگا دوراسیون، رزیدنسیای لارگا دوراسیون داشته باشه، 5 ساله داشته باشه، ویزای 5 ساله داشته باشه، نگران این نیستش که وقتی نکرده تو سن 45 سالگی یا همچین سنایی تشخیص سرطان بهش بدن و نگران این باشه که بخواد در واقع خرجش رو از کجا در بیاره. و این خدا رو شکر سطح پزشکی هم خیلی بالاست اینجا. واقعا تو اروپا میشه گفتش که طبق پروتکل واقعا انجام میدن. من به چشم دیدم که همه معلمای من، همه در واقع متخصصایی که در واقع استاد بنده بودن، همشون طبق پروتکل رعایت میکنن، همشون به روز هستن و خیلی خیلی پیگیر این داستان ها هستن و نه تنها بخشی از بخشای در واقع مثلا قسمت سرطان، تومور، اینا صرفا تو بیمارستان من توی کل اروپا نفر اول هستن به خاطر این پیگیریایی که صورت انجام میشه و فلان حرفا. حالا بیمه خصوصی هم تو اسپانیا هست، یعنی کسی که حالا در واقع نمیخواد اون تایمی که بهشون داده شده اون صف قرار بگیرن که برای مثلا جراحی یه بیمار مثلا بهش میگه که آقا 6 ماه دیگه شما ترانسپلنت شش انجام میشه بهتون، 6 ماهی که هیچ ضرری برای بیمار نداره صرفا، یعنی همه متغیرهای این که برای بیمار خطرناک نباشه و فلان حرفا در نظر گرفته میشه. کسی که وضعیت وخیم‌تر باشه قطعا جلوتر میفته. ولی اونایی که حالا دستشون به دهنشون میرسه یا صرفا یه پول بیمه ای رو اینا پرداخت میکنن، من ماهی 50 یورو از سن 45 سالگی به بعد پرداخت میکنن دیگه، خودشون راحتن میرن توی بیمارستانهای خصوصی. اینجا بیمارستان خصوصی تو اسپانیا اونو معروفاشون کیرون هستش، ارزم حضور شما بگم که و حالا بیمارستانهای دیگه، ولی کیرون بیشتر در سطح اسپانیا هستش. خیلی هم پزشکا برای حقوق بالاتر میرن تو این بیمارستان کار میکنن و میگم در مورد حقوق هم بعدا صحبت میکنم مفصل که حالا رزیدنسی چقدر میگیری، چقدر متخصص چقدر میتونه بگیره و حقوق مکسیموم یک پزشک تو اسپانیا چقدر، خرج تو اسپانیا چجوریه و فلان اینا. بخوام نظر کلیم رو در مورد پزشکی بگم، واقعا ارزشش رو داشت. ببینید شما وقتی در یه سنی هستین که من الان 24 سالمه، سال 50 پزشکی دارم میکنم، سال بعد تمام میکنم و در سن همون 24 سالگی بنده پزشک میشم، واقعا ارزشش رو داشت. این که حالا چه شما چه در ایران باشی چه در هر جای دیگه ای باشی، درس واقعا باید اولویت شما باشه و حالا یک سری ارزش هایی هست که ما مثلا تو اروپا میبینیم که مثلا بچه‌ها ولن میرن دیسکو و فلان فلان. حالا من اینجا اصلا نمیگم نرین، من الان مثلا یک بار در سال شاید رفتم میرم، ولی این انقدر پیگیرش نیستم، انقدر توی چی میگن، توی اینکه برای اینکه توی جامعه یا بین دوستامون اکسپت بشیم و تایید بشیم، مورد تایید به ما بخوره، اینقدر کارهایی که شاید مورد پسندمون نباشه یا درست نباشه رو نخواهیم به زور انجام بدیم و الکی چیزایی رو، ارزش‌های بیخودی رو باب نکنیم. اصلا جالب نیست، اصلا گنگ نیست شما بخوای در واقع از دوم دبیرستان بخوای سیگار رو به دست بگیری یا بخوای، ببینید این چیزا خیلی مهمه. قصد منم همینه، من الان نه بخوام یوتیوبم ادامه بدم، خدا رو شکر به پولش که نیاز ندارم، صرفا یه هابی هستش. توی کانالم کانال گیمینگ دارم و گیم میزنم و حالا از آرپی گرفته یا از هر چیزی دیگه گرفته شخصیت فانی المدیکایی ما اونجا داریم و یه چند تا ویدیو جالب هم ازش ساختیم. میگم سعی کنید که تصمیم درست بگیرید، سعی کنید تا جایی که میتونید تلاش بکنید که در مرحله اول زندگیتون هستید و بتونید در واقع تمامی اون میشه گفت استفاده رو از اون جوانی و از اون زمانی که زمان دارین ببرین و امید خدا هم کمکتون میکنه که برسونین به هدفتون برسید. سخت نیست. حالا بعضی میگن که آقا ما تو ایران این فلان بی‌بدانه، نه داداش من، شما اگه تلاش بکنی یه مدرکی بگیری، یه زبانی بگیری، مدرک زبانی بگیری، میتونی اقدام بکنی.
این همه آدم رفتن، شما هم دوم سومیش، هیچ در واقع بهونه‌ای برای خودتون نیارین برای اینکه بخواین استپ بک بکنین یا یه قدم به سمت عقب برگردین. همین کل صحبتام همین بود. نمیخوام ویدیو رو زیاد چیز کنم الان، چون که میگم این ویدیویی که من دارم ریکورد میکنم فرداشه، صرفا به خاطر اینکه نمیخواستم اذیت بشین، احترامی که من برای شما قائل بودم، اومدم این ویدیو رو جایگزین کردم. من در واقع این سکانس در همون رستوران بیمارستان چیز شده بود، ضبط شده بود و مجبور شدم که به خاطر اون نویزی که داشت بوده کلا حذف بکنم اون سکانس رو. الان میرم یه طبقه پنجم کارتو میزنم، وارد در واقع قسمت های جراحی میشم اونجا. حالا میبینید دیگه، بریم که ببینیم. خب 5 طبقه اومدم بالا، نفس اون نرم. الان این طبقه پنجم هستش، تمامی جراحی پزشکی اینجا انجام میشه. لباس هم میپوشم، وقتی لباس که پوشیدم میرم پایین که یه توضیحاتی هم که خیلی مبتدی حالا که توی چیز چیکار میکنن. اینجا دستشویاشه، مخکنمونم که امیدوارم کسی نباشه. حالا خونه است، یه فردش عوض میکرد. خب اینجا من عوض میکنم، میرم پایین، یه ویدیو هم اونجا میگیرم و تمام. خب اول از همه این قسمت رو شروع میکنیم. اولین کاری که حالا دارم داخلم جراحی میکنم، نحوه دست شستنم اینه که شروع میکنیم با یود، دستامونو مثل شامپو چجوری هستش، بعد قرمزه کف میکنه و دستاتون رو میشورین برای اینکه در واقع تمامی میکروب ها و این چیزا از بین بره و شروع میکنیم به شستن و بالا بردن دست به این گونه که آب از بالا به پایین بیفته و میریم اتاق جراحی که اونجا حالا پرستارا کمک میکنن و هندلتون میکنن که لباس مورد نظر رو بپوشین و شروع به کار بکنین. بعد حالا من دارم نگاه میکنم، اینا هم چالک‌های چیز هستن، چالک‌های پروتکشن هستن برای جراحی که نیاز هستش که حتما مثلا سی تی اسکن باشه، چیز باشه، اینا پلاک‌های رادیوگرافی اینا میگیرن. این همه کسایی که تو اون جراحی هستن باید اینو بپوشن. امیدوارم صدا فقط خوب بره. حالا مثلا تو جراحی به کار برده میشه بیشتر، مثلا کسایی که مثلا میخوان ساعت قلبی بذارن اونجا همون لحظه عکس برداری میشه و آره این قسمت هم که چیزه همین دیگه. کلا این اتاق جراحی اتاق جراحی مربوط به قلب و اینا هست. داریم میبینیم دیگه، مثلا اینجا خب من حالا دیروز بود که اومده بودم اینجا و برای یه ساعت قلب اینجا گذاشته بودن و اینجا انجام شد. آره. به تازگی یکی از بیمارایی که حالا وارد بخش مراقبت ویژه آورده بودن یا آقایی بودن که در واقع یک ترانسپلانت کلیه قسمت راست بدنشون انجام شده بود، با یک سرجری رباتیک بود، با ربات انجام شده بود و اینجا هدف از این اکوگرافی این بود که از سلامت و خونرسانی کلیه ما مطمئن بشیم. جالب اینه که از پیشوانه و اینکه این آقا 2 سال پیش یک ترانسپلانت کلیه سمت چپشون هم 2 سال پیش انجام داده بودن که قشنگ دیده میشد که در واقع کلیه جمع‌تر و کوچیک‌تر به نظر میرسید نسبت به کلیه‌ای که تازه تعویض شده بود.
الان ساعت 7 دیگه. تمام بیماران بهشون رسیدگی شد دیگه. انگلیس هم نبود دیگه، گفتن دیگه آزادی میتونی برید. یه 2 ساعت دیگه بودم زدیم بیرون. الان برام میرم خونه. همتون گرم. امیدوارم که ویدیو دوست داشته باشین. صدا هم یه جا مثلا شاید تو اون قسمت بیمارستان که بودم شاید به خاطر نویز زیاد نمیدونم چجوری هندلش کنم. امیدوارم که تو ویدیو خوب باشه. همین. دمتون گرم. اگه دوست داشتید لایک کنید، سابسکرایب کنید، کامنت بذارین و برای دوستاتون هم بفرستین. مرسی. دیگه میتونم در آینده کانتنت های قوی‌تر و یه ذره برنامه‌اش بهتر باشه، یه ذره پلن داشته باشم صرفا. و واقعا هم سخته. ببینید من الان میتونم بگیرم، یعنی از بیمارا بگیرم، از خود اتاق جراحی بگیرم، صرفا یک به خاطر اینکه خودم حوصله‌شو ندارم. یعنی اون موقع دوست دارم توجه بکنم که اینکه چه اتفاقی داره میفته و از داستان خبر چیز بشم، از خود روند جراحی حواسم جمع باشه. و دوم اینکه بالاخره خب معلما کسایی هستن که ما رو چیز میکنن، کوالیفیکیشن میدن و فلان اینا. نمیخوام بالاخره چیزی بهشون، بهانه‌ای بهشون بدم. همون کامل بگیریم و بزنیم بریم. آقا دمتون گرم. امیدوارم که ویدیو رو دوست داشته باشین. مرسی.